سلام دوستان، به کانال یوتیوب ما خوش اومدین. امروز با یه ویدیو جدید در خدمتتون هستیم در مورد ترین‌های کشور رومانی و همچنین رشته دندون پزشکی میخوام باهاتون صحبت بکنیم، چون یه تعداد از سوالا در مورد رشته دندون پزشکی که تا سال 5 چه تجربیاتی داشتیم، چه ترین‌هایی داشتیم و یه تعداد سوالات هم در مورد کشور رومانی که چه تجربیاتی داشتیم. سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستیم با ویدیوی ترین‌ها. امیدوارم که ویدیو خوبی باشه و مورد پسندتون باشه. شروع میکنم، سوالا رو به ترتیب ازتون میپرسم، یکی یکی جواب بدین دیگه، صادقانه جواب بدین. خب اولین سوالی که پرسیدن، بهترین درس تخصصی که داشتیم. بهترین درس تخصصی من ماکسیلوفیشیال رو خیلی دوست دارم، اینو بهترین میگم. آره. خب من بخوام بگم من اندو رو خیلی دوست دارم، مخصوصا دیستال، سکند مولار. سکند مولار. وای. نچسب‌ترین درسی که داشتید جزء تخصصیات. نچسب‌ترین من بخوام بگم فیزیوپاتولوژی رو میگم. خوشم نمیومد حالا بود درسش و محتواش مورد پسندم نبود. برای من فیزیولوژی خیلی مزخرف بود. آره خیلی میشه گفت تخصصیه، نمیدونم. فیزیولوژی هست، آره جزء علوم پایه است دیگه. آره اما خب جزء نچسب‌ترین بود برام. جفتشون هم درسایی که گفتید مال سال 2 بود دیگه. نه فیزیولوژی سال 1. فیزیولوژی سال 1. سال 1 علوم پایه است و خودش هم تو استارت مدول 1 سال 1 مدول 1. فیزیوپاتولوژی سال 2. آره فیزیوپاتولوژی سال 2. بهترین استادی که داشتیم تو این دانشگاه. من برای درس اودونتو بود، خیلی باحال بود استادمون، خیلی باهامون راه اومد. اسمش هم تودور بود. من بخوام بگم درس فارماکولوژی سال 2 پروفسور آتیلا، دانشگاه آکسفورد هم فکر کنم. هاروارد. آره. خیلی استاد باحالی بود. باحال بود، خیلی هم با تون بالا صحبت می‌کرد و برای همین. آره شاید چون میلا خودش هم با تون بالا صحبت می‌کنه. خیلی باحال بود. آره کلاسش خیلی پرهیجان بود. حالا میدونم استادا دارن یوتیوب تو و اینستا تو. آره دارن. حالا میخوام بپرسم بدترین استادتون کی بوده؟ اسمشو بگی؟ میتونی ساب تایتل رو ببندی، اسمشو بگی بعد بگی بهترین استاد رو داشتی میگفتی. درس اسم درس بگیم. آره اسم درس. خب باشه، بدترین درسی که داشتی. به نظر من ماکسیلوفیشیال ترجمه دارم میگم، اون که با خود استاد و خود درس و نوع امتحانی که ازمون گرفته و متریالی که بهمون داده بود و حالا آره 1000 صفحه پشت رو و با فونت ریز و دو ستونه و البته بگم آره ظاهرش یه جوری بود که استاد خیلی نایسیه. آره. اما پدرمون رو در آورد. من فکر خیلی خوله مثلا اوکی با همه، ولی من بازم بدترین استاد و بازم بدترین درسی که بپرسم بازم میگم فیزیولوژیه. ماکسیلوفیشیال اصلا دلم نمیاد بگم بده. درسشو دوست داری؟ آره خیلی دوست دارم درسش. یه توضیح فقط قبلش در مورد مدول بده، یه توضیح ریز. آره. که بعد سوال اونو بپرسم. ببین مدول ما فقط دانشگاه ما داره توی رومانی. مدول 7 هفته تموم میشه. اینجوریه که نصف سمستره. درسای خیلی خیلی سنگین، مثلا 1700 صفحه‌ای تو 7 هفته هم میخونیم، هم پرکتیکالش رو امتحان میدیم، هم تئوریکالش رو امتحان میدیم. اسمش میشه مدول. یه مدولمون از اواسط سپتامبر شروع میشه تا اواخر نوامبر. یه مدول اواخر ژانویه تموم میشه، یه مدول اواخر اپریل تموم میشه، یه مدول هم که اواخر جون. یه مدل دیگه بخوایم بگیم من میگم که مثلا به صورت رب. آره. ایران نظام قدیم داشتیم سولز. آره. یعنی سال تحصیلی به 3 تا قسمت تقسیم میشد. این میشه 4 تا قسمت. بهترین مدول از نظر شما کدوم مدوله؟ مدول 1 2 3 4 کلا یا امسال؟ نه کلا. من 4 رو میگم. چون میخواد سال تمام بشه و دیگه میمونه تعطیل. خب سوا. بهترین مدول به نظر من مدول 2 و 3 هستش. 2 بعدش کریسمس، تعطیلات کریسمس یا همون وسطش کریسمس. یکم استادا مثلا یه هفته از این ور میزنن، یه هفته از اون ور میزنن. آره تعطیل زیاده. بعد مدول 3 هم خوبه که عید پاک همون ایستر میفته یا وسطش یا آخرش. بهترین مدول رو گفتین، حالا بدترین مدول به نظرتون کدوم مدوله؟ چرا؟ به نظر من مدول 1 بدترینه، چون از 3 ماه تعطیلی که یهو میریم توی کلاسا واقعا آدم اون 7 هفته رو نمیتونه مدیریت بکنه و خیلی سخت میشه. یکی هم که مدول 4 ما هر سال مدول 4مون سنگین بوده، همیشه درسای واحد بیشتر رو مینداختم مدول 4. براتون میداد. منم
همون مدول 1 رو میگم. مدول 1 از تعطیلات برگشتی و تو مود فعلا تعطیلاتی و خودمون رو پیدا کنیم یکم سخت. بدترین روزای دانشگاهی که داشتید تا الان؟ روزایی که مثلا نزدیک امتحانای پرکتیکاله که هم باید برای عملی بخونی هم استرس امتحانای سوماتیو داری و اینکه یکم بدترین من بخوام بگم اینه که از 8 صبح تا 8 عصر کلاس داریم. اونا واقعا بدترین روزای دانشگاهه. به نظر من بدترین روزاییه که زمستون باشه و صبح ساعت 8 هم کلاس داری. آی اونو فکر کنم یادش نبود اون موقع سبا بگه. آره واقعا خیلی سخت، هم تو سرما هم بعضی کلاس هم هست که واقعا خوابت میاد. داره خیلی. و مخصوصا کلاسایی که زمانش زیاد، پرکتیکال هایی که خیلی طاقت فرسا. آره 4 ساعت باید مثلا سر پا وایسی. آره مثلا مخصوصا درسای پروتز و تکنیشن و اینا که با آتیش و وکس و اینا سر کار داشتیم. حالا جدا از اون اصلا 8 صبح اینجا مثلا تو زمستون که آدم میخواد بلند شه بره سر کلاس، حالا منظورم از مسیر خونه تا دانشگاه هوا هم تاریکه. آره. مثل ایران نیست که روشن باشه. آره یه سوالی هم بود که بدترین درس به نظر من اون درسی بود که فکر کنم پروتز بود دیگه. آره با آتیش سر و کار داشتیم. من هر جلسه دستم میسوخت. آره موقع انگشتا. خود جنس وکس هم طوری بود که بیشتر با آتیش می‌زدی سر درد می‌گیره. بهترین روزای دانشگاه. بهترین روزا من بگم. آره. بهترین روزا به نظر من تا به اینجا که سال 5 روزای دیاکناپوک بود. خب دیاکناپوک یه فستیوال مانندی که به صورت تیمی برگزار میشه، از کشورهای مختلف، از دانشگاه‌های مختلف میاد. بیسش تو شهر ماست، شهر تریگومورش برگزار میشه. بازی‌ها که برگزار میشه بعدش یه ایونت های خاصی داره، شبا پارتی میشه و اینا که واقعا خوش گذشت. سال پیش بهم یکی از بهترین روزای دانشگاهمون من میتونم بگم این روزا. آره برای من بهترین روزا اگه بگم فوشم ندینا روزای کرونا بود. تعطیلات؟ آره ببین نه کلاس ها رو نمی رفتیم، مثلا آنلاین بود کلاس ها. آره امتحان آنلاین بود. از لحاظ من درسی میگم دیگه. آره بهترین. اما خب میتونیم آره به دیاکناپوک هم اشاره کنیم که شما دیگه تقریبا از 6 سال الان سال 5 یعنی اکثرش رو رفتین تا الان دیگه، فقط یه سال دیگه مونده. و خب سوالی که پیش میاد بین این سالهایی که خوندین و اون اطلاعاتی که حالا راجع به سال 6 دارین، بهترین سال براتون کدوم سال فکر میکنید بوده؟ بهترین سال 4 بود. برای من سال 2 و 4 بود. جفتتون رو سال 4 هم نظره؟ آره. سال 4 نمیدونم حالا درساش نه میدونی چرا؟ پسند ما بوده اینطوری بگم. آره. یا استادا خوشایند بودن واسمون، نمیدونم چه اتفاقی افتاد. 4 واسه من خیلی درساش سخت بود در سال 4، اما ببین تا سال 3 یه استرسی داری که ای وای مثلا سالم تکرار نشه و فلان، چون تا سال 3 باید همه درس‌ها رو پاس کنی. آره علوم پایه باید پاس. اون استرس علوم پایه رومون نبود. مثلا سال 4 میگفتیم آره حالا یه درسی هم بیافتیم افتادیم دیگه، مثلا سالمون تکرار نمیشه. آره بدترین سال سال 2 نه 1 برای من. میدونی 1 آخه با مهاجرتمون با هم بود، استرس ویزا داشتیم و بعد درس‌ها از یه طرف خیلی سخت بود. خب حالا کم کم از اینا بیایم بیرون دیگه، برسیم به بچه‌ها. تا الان آکادمیک بوده، الان دیگه بچه‌ها. آره. باحال‌ترین خارجیایی که همکلاسیتون بوده کی بوده، کجایی بوده؟ اسمشو نگیم. آره بعد دیگه چون ویدیوهای ما رو میبینن. آره شاید مثلا یکیشون بگه که من مگه بد بودم. آره اما اهل کدوم کشور بودن؟ آره دیگه ملیتشون. اکثرا خوبن بچه‌های ما، ولی خب کسایی که بیشتر شبیه ما بودن یا ما باحال دیدیمشون حالا میگیم ما. من یونانیا و مجاریا رو بیشتر دوست داشتم. من ایتالیایی‌ها رو میگم. آره چون فوتبالی هم به خاطر اون همش داری بحث فوتبال می‌کنی باشه. خیلی باحالن دیگه. نوع حرف زدنشون. آره خیلی بامزه. تیکایی که میندازن. آره. اکثرا خوبن، انصافا همه بچه‌ها خوبن، ولی خب ایتالیایی‌ها به نظرم یه فرم دیگه. عجیب ترین حرکتی که یه استاد زده تو کلاس چی بوده؟ حالا میتونه بیرون از کلاس هم باشه ولی تو کلاس باحال‌تره. یکی از استادامون بود، حالا درسش هم نمیگم، کلاسمون از اون سیگار الکتریکی داشت می‌کشید. آره. خیلی جالب بود واسه من که کلاس همزمان با اینکه داشت تدریس می‌کرد ویپ هم می‌زد. برای من یه بار من توی درسی سوالی داشتم، رفتم بالا سر استاده، حالا نمیگم کدوم درس، استادم سرما خورده بود خیلی محکم، بعد فین کرد، بعد دستمالش رو باز کرد نگاه کرد
یادم میفته حالا به هم میخوره. یعنی از سوال پرسیدنم پشیمون شدم. دیگه سوال نپرسید به بعد از اون حالا اینجا چون اکثر بچه‌ای که میان از کشورهای مختلف اروپا ان دیگه، حالا از مجارستان گرفته ایتالیا، اسپانیا و جای دیگه، عجیب ترین حرکتی که ازشون دیدین چی بوده؟ یعنی میخوام بگم ایرانی‌ها جزء این نیستن. یک بار عجیب‌ترین چیزی که من یادمه اینه که تو سالن دانشگاه نشسته بودیم و سبا قهوه خریده بود واسه خودش. پرسید که از کجا خریدین قهوه رو؟ آره. گفتیم که اون سمت سالن اونجا یه کافی میشین هست، از اونجا میتونی بخری. سبا گفت بهش که اون هم کلاسمون قهوه اگه میخواد هست تا بیا بدوه. خب باشه بود. خیلی عجیب بود واسم که تعارف چیزی نزد، همینجور راحت آره. گرفت و تعارف ندارن دیگه. آره. به نظرم از یه لحاظ خوبه آره که زیاد تعارفی نیستن. برای من عجیب ترینش این بود که یکی از دوستای ایتالیایی بود، بعد اومده بود خونم و خیلی راحت رفت سر فریزر رو میخواست مرد غذایی در بیاره، بعد برای خودش غذا درست کنه، در حالی که من غذا درست کرده بودم. بعد دیگه ما چون همیشه توی فریزرمون کله پاچه داریم بعد همیشه که نه دیگه، حالا بعد نه دیگه الانم نه همیشه داریم دیگه. آره دیگه. دیگه من زود به میلاد اشاره کردم که بدو کشو رو باز نکنه، یهو ببینه یه کله گوسفند و چشاش باز لبش از کنار زده بیرون. آره این برام خیلی عجیب بود. یه شوک فرهنگی اونجا بهش تحمیل میشد اگه میدید. آره. خب حالا دیگه همشو یه طرف نپرسیم، عجیب ترین حرکتی که خارجی‌ها از شما دیدن خودتون فکر می‌کنید براشون عجیب بوده؟ به نظر من خوردن کله پاچه و آلایش گوسفندی مثل زبان گوسفند و زبان گاو و سیرابی و اینجور چیزا واسهشون خیلی عجیب بود. من آره. یکی از همکلاسیامون گفتم دعوتش می‌کردم گفتم یا ناهار، گفت چی داریم واسه ناهار؟ گفتم زبان گاو. حالش به هم خورد که بنده خدا واسه اونا عجیب بود. دارن اینجا ها. آره رومانیایی‌ها دارن رومانیایی‌ها هم کله خوک میخورن، هم پاچه خوک میخورن، هم سیرابی دارن. گاو هم دارن. آره گاوو که کله گاوو من ندیدم بخورن یا کله گوسفندو نه، اما کله خوکو دیدم دارن میفروشن بیرون. نمیدونم انگار با لپ خوک کربوناره همون پاستای معروفشون رو درست میکنن. برای منم اینجوری بود که من از وقتی که حالا از ایران اومده بودیم من با همه دست میدادم، بعد هی میدیدم دختره یه جوری حالت معذبی با من دست میدن. بعدش دیگه یک ترم اینا گذشت، بعدش یکی از دخترها به ما گفت که تو ایران این رسمه که دختر با دختر دست میده یا دختر با پسر دست میده، اینجا دخترها همه رو بغل میکنن، چه دختر ببینن چه پسر ببینن، مثلا سلام علیک میکنن همدیگه رو بغل میکنن، پسرها فقط با همدیگه دست میدن. یعنی پسرها حتی وقتی دخترها رو میبینن اونا رو بغل میکنن، دست نمیدن. بعد دیگه من از اون به بعد دیگه دست ندادم. مزخرف‌ترین درس علوم پایه که 3 بار امتحان دادی. 3 بار امتحان دادم. آره. یعنی به ری سشن کشیدی. آره ری سشن کشید. فیزیولوژی بود. آره برای منم بیوشیمی 2 بود. غیر قابل پیش بینی ترین امتحانی که دادین، یعنی نتیجهش اومده غیر قابل پیش بینی بوده برات، یعنی فکر نمی‌کردین اون نتیجه اتفاق بیفته. چی بوده؟ فکر می‌کردیم فیل میشم ولی پاس شد. یا فکر می‌کردی پاس میشی فیل شدی، یا فکر می‌کردی فیل میشی پاس شدی. برای من درس ایمپلنت بود. ایمپلنتولوژی. کدومش بود حالا؟ فکر می‌کردم فیل میشم پاس شده. برای شما سوال؟ برای من توپوگرافی بود، آناتومی توپوگرافی بود. 10% کلاس افتاده بودن، احساس میکردم میافتم، بعد دیدم که قبول شدم. خب این قسمت آکادمیک دیگه کلا تموم شد. دیگه از اینجا بعد در مورد شهرهای رومانی ازتون میپرسم و خود کشور رومانی. کدوم شهر رومانی پایین‌تر از حد انتظارتون بود وقتی رفتین دیدین شهر رو؟ بخارست. منم میگم بخارست. نسبت به چی؟ نسبت به اینکه پایتخته و کشورهای پایتختای کشورهای دور و بر که دیده بودیم، حالا مثال بزنم بوداپست یا بلگراد، به نظرم از حد انتظارم پایین‌تر بود. فکر می‌کردم خیلی شیک‌تر و شهرش خوب باشه. چون صربستان هم کشور ضعیف‌تریه به نسبت رومانی. آره ولی پایتختش به نظرم خیلی باحال. آره مثلا صربستان با ماشین رفتیم تو مسیر، مثلا شهر شیکی ندیدیم، اما پایتختش خیلی قشنگ بود، خیلی تمیز بود. بهترین طبیعت رومانی کدوم منطقه و کدوم شهر بوده؟ بهترین منطقه ترانسیلوانیا، شاید اروپا هم دیگه خیلی معروفه. آره. طبیعتش و شهر هم بخوام بگم براشو.
آره برای منم همینطور ترانسیلوانیا و براشو، چون جاذبه‌های توریستی بیشتر تو قسمت براشو و سینایا هستش. منم احساس میکنم مثلا اسم ترانسیلوانیا خیلی شناخته شده تر از اسم بله. رومانی برای ما ایرانی‌ها. آره کم هزینه ترین شهر رومانی. تریگومورش. آره شهر خودمون حالا چند تا دیگه هم هستن مثل اوراده‌ها، شاید آره. کرایووا، کنستانتا، شاید کثیف‌ترین شهر رومانی. بخارست. بخارست. بدون تردید. آره به بخارست. نظر حالا سکتورهایی که خارج از شهر نه وسط شهره. آها. آره وسط شهرش یکم، اونم مثلا اولتانش یکم مثلا کثیف ببین تره. کثیف که میگیم اونطوری کثیف مثلا به ذهنتون نیاد، ولی نسبت دارم مقایسه میکنم با براشو و شهرهای دیگه، شهر خودمون و کلوش به نظرم کثیف‌تره. البته اینم بگم ها، ما با توجه به اون مسافرتایی که داشتیم به نظر من هتل‌های رومانی تمیزترین هتل‌ها هستن. آره واقعا اینجوریه. حتی اگه هتلی مثلا ما رفتیم که خیلی قدیمی بوده خیلی تمیز بوده. ما مثلا تو آلمان یه هتلی رفتیم اعصابمون خورد شد، یادته چقدر کثیف بود. هی گفتیم بیا اینجا رو تمیز کن اونجا رو تمیز کن، هی نمیدونم خاک از زیر تخت میومد بیرون، خیلی بد بود. حالا تمیزترین شهر رومانی کلوش به نظرم. آره به نظر منم کلوژ تمیزه. براشو همچون توریستی تمیز. خوشمزه ترین غذای رومانی که تا الان خوردم لانگوش. لانگوش. آره یه پیتزاییه که روش مثلا سیر داره و فلان، خیلی خوشمزه است. آره البته این مجاریه به نظر من لانگوش رومانی خوشمزه تر از لانگوش مجارستان. لانگوش مجارستان خیلی گوشتیه. آره آب گوشتینا زیاد زده بود. آره لانگوش رومانی حالا خوشمزه. برای بچه‌هایی که نمیدونن ما قسمت مجاری رومانی هستیم. یعنی ترانسیلوانیا قسمت مجاریه، برای همین حالا این غذا مشترکه، ولی خب طریقه درست کردنش یک مقدار متفاوته. حالا چندشی ترین غذای رومانی که خوردیم؟ من شنیدم که مثلا بچه‌ها به عنوان تنقلات گوش خوکو میخورن، انگار به صورت خشک شده مثلا مثل چیپس میخورن. خیلی چندشیه اون برای من. چیز چندشی من ندیدم. حالا اینو سوار بود. البته کله خوک و فلان. خوک واسه ما چندشی. آره دیگه مثلا کله چیز دیگه. کله پاچه. آره دیگه شاید اصلا ما بخوریم خوشمون بیاد، نمیدونیم. بقیه غذاش خیلی خوشمزه است. مثلا سارماله همون میشه دلمه کلم ما، خوشمزه است دیگه. خب حالا آخرین سوال خودم میپرسم، ننوشتین بدترین ایرانی که تو رومانی بهش خوردین برخورد داشتین کی بوده؟ همه ایرانی‌ها. نه ایرانی‌ها خیلی گلن، همشون خوبن. ایرانی‌ها انسان خیلی خیلی باهوشی هستن، یعنی در مقایسه با اون یکی همکلاسیامون که ما دیدیم همشون تلاش میکنن، همشون باهوشن. با این وضع مثلا اقتصادی که اومدن اینجا واقعا آدمای خیلی با ارزه‌ای هستن. برای همشونم آرزوی موفقیت میکنیم. اون سرسبدشون هم که آقا کیارش، دکتر کیارش لطف دارید شما دکتر. بازم اگر سوالی داشتین که چه ترینی رو میخواین جواب بدیم تو کامنت ها بنویسین. آره تو کامنت ها برامون بنویسین. کامنت ها رو میخونیم جواب میدیم. آره همیشه جواب میدیم کامنت ها رو. خدا نگهدار. خداحافظ.